سال 78 پلیس با یکی از مرگبارترین فاجعه های غیر طبیعی در تاریخ آمریکا روبرو میشه. در یک منطقه دور افتاده حدود 1000 جسد روی زمین افتاده بودند، از کودک های خردسال و نوزاد گرفته تا افراد مسن. این قتل دست جمعی یکی از بزرگترین تلفات تاریخ آمریکا تا قبل از حادثه 11 سپتامبر حساب میشه. با من همراه باشید تا ببینیم ماجرا از چه قرار بود. وقتتون بخیر، به یه ویدیوی جنایی دیگه با من خوش اومدید. اگر اولین بار دارین من رو میبینید، این ویدیو رو میبینید، میتونید منو ریتا صدا کنید. ما اینجا پرونده های واقعی جنایی رو بررسی میکنیم. پس اگر ژانر جنایی مورد علاقه شماست، دعوتتون میکنم که چنلم رو سابسکرایب کنید و حتما به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید. این رو بدونید که تک تک لایک های شما، کامنت هاتون و حتی تماشای تبلیغاتی که ما بین ویدیو میاد بزرگترین کمک و حمایت شماست. قدردانش هستم. بریم به آمریکا، ایندیانا، اما خیلی سال قبل. سال 1931 توی یک روستای خیلی کوچیک کودکی به دنیا میاد به اسم جیمز وارن جونز که نه خودش نه خانواده‌اش خبر نداشتن قراره چه آینده‌ای پیش رو داشته باشه. خانواده‌اش اصالتاً ایرلندی بودن و به آمریکا مهاجرت کرده بودن برای ادامه زندگی، اما خیلی اصرار داشتن که بگن ما نسلمون برمیگرده به سرخپوست‌های قدیمی داخل آمریکا. خیلی اینو همش میگفتن و من راجع به این موضوع خیلی تحقیق کردم. افراد دیگه رو هم دیدم که در رابطه با این موضوع حالا پژوهشگرا تحقیق کردن و هیچ کدوممون نتونستیم این حرف رو اثبات کنیم. پس در حد همون حرف نگهش می‌داریم. مدرکی در این رابطه وجود نداره. اسم شخصیت امروز ما یه مقدار طولانیه و معمولاً همه همون جونز صداش میکردن، پس من هم از اینجا به بعد میخوام جونز صداش کنم. پدر جونز یک جانباز از جنگ جهانی اول بود، دچار معلولیت شده بود و حالا سوای معلولیت فیزیکی که براش پیش اومده بود جسمی، به دلیل جراحاتی که در اثر حمله با سلاح شیمیایی به وجود اومده بود توی جنگ براش، مشکلات تنفسی شدیدی داشت. سعی میکرد با کار کردن روی پروژه های تعمیر جاده های محلی بتونه یه درآمدی کسب کنه. یه پولی هم از دولت میگرفت به خاطر اینکه حالا جانباز جنگ بود، اما خب اون پول خیلی کم بود. از این طرف این پروژه های تعمیرات هم دستش گرفته بود برای جاده ها، ولی خب باز هم پول اونقدر زیادی گیرش نمی اومد. واقعا به معنای واقعی در حد بخور و نمیر میگن همونطوری بود. خب معمولا توی خانواده هایی که خیلی مشکل مالی دیده میشه، مشکلات بین هر پدر و مادر یا اعضای خانواده هم زیاد دیده میشه. این رو هم بگم که جونز تک فرزند بود. خب به پدر مادرش خیلی با هم به مشکل میخوردن، مدام با هم بحث داشتن سر این مسائل مالی. خب بدهی زیاد داشتن، قرض داشتن، وام داشتن. با بدبختی تونسته بودن یه خونه ای از بانک با وام بگیرن و حالا واقعا به سختی میتونستن این وام ها رو پرداخت کنن. حالا این مشکلات مالی رو داشته باشید. بین سالهای 1929 تا 39 یک اتفاق بد و بزرگی در آمریکا و البته میشه گفت کل دنیا میافته. اسم این اتفاق The Great Depression بود که یک رکورد شدید اقتصادی جهانیه. این اتفاق شامل بسیاری از کشورهای داخل جهان شده بود، تحت تاثیر قرار داده بود تمام زندگی ها رو، تمام بیزنس ها رو. این اتفاق
بعد از کاهش شدید قیمت سهام توی آمریکا به وجود اومد که منجر به یک دوره رکود اقتصادی در سراسر دنیا شد. منجر به سقوط بازار سهام وال استریت در 24 اکتبر شد که 24 اکتبر رو بلک ترزدی گذاشتن. این بلک ترزدی با بلک فرایدی فرق میکنه ها، با هم قاطیشون نکنید. به خاطر این بحران سختی‌های اقتصادی در سراسر دنیا آغاز شد. نرخ بیکاری رفت بالا. خیلی از تجارت‌ها، خیلی از کارها با شکست‌های بزرگ روبرو شدن. خیلی‌ها شغلشون رو از دست دادن. فرق نمی‌کرد افراد ثروتمند بودن یا فقیر. همه‌شون داشتن سرمایه زیادی رو از دست می‌دادن. از اون طرف دولت‌ها مالیات‌ها رو زیاد کرده بودن، قیمت‌ها زیاد شده بود، سودا رو چند برابر می‌گرفتن، ولی درآمدها خیلی اومده بود پایین. متأسفانه من وقتی داشتم این The Great Depression رو بررسی می‌کردم، خیلی یاد حال و هوای امروز کشور خودمون افتادم. چیزی که دارم برای مردم داخل ایران می‌بینم، درآمدهای بسیار کم اما سودهای بانکی فراوون یا مالیات هایی که اصلا مشخص نمیشه کجا خرج میشه، یا اینکه باید همه چیز رو به نرخ دلار روزانه خریداری کنن در صورتی که درآمدها همه ریاله. به هر حال میشه اینجوری گفت چنین وضعیتی که در حال حاضر داخل ایران از نظر اقتصادی خیلی سال پیش توی دنیا اتفاق افتاد. در خیلی از کشورها تجارت‌های بین‌المللی بیشتر از 50% کاهش پیدا کرد. نرخ بیکاری توی آمریکا به 23% رسیده بود و توی خیلی از کشورها تا 33% هم افزایش پیدا کرده بود. خب خیلیه. خیلی از ساخت و سازها توی کشورها عملاً متوقف شد. اون کشورهایی که خیلی وابسته بودن به نیازهای داخل کشورشون، وابسته بود به حالا صادرات یا واردات، عملاً ضربه شدیدی خوردن و حتی جامعه کشاورزان و مناطق روستایی هم خیلی ضربه خوردن. با کاهش قیمت محصولاتشون حدود 60% روبرو شدن که واقعاً آسیب میزد به زندگیشون. Great Depression الان کاملا براتون جا افتاد که چه شرایطی بود دیگه. قبل از این واقعه خانواده جونز مشکلات مالی داشتن. حالا که دنیا همینجوری شده، طبیعتاً وضعیتشون خیلی بدترم شده بود از قبل. از جمله مشکلی که باهاش روبرو میشن خونه‌ای بود که داخلش زندگی میکردن. گفتم بهتون این خونه رو از بانک به صورت قسطی برداشته بودن و حالا انقدر وضعیت مالیشون خراب شده بود که نمیتونستن قسطای خونه رو پرداخت کنن. چند ماه میگذره نمیتونن قسطا رو بدن و بانک میاد خونه رو مصادره میکنه بدون توجه به این که خب حالا الان کجا برن این خانواده. و واقعا هم این خانواده هیچ جایی رو نداشتن برای رفتن، هیچ سرمایه‌ای نداشتن که به اون متکی باشن. فامیلاشون بیشتر هم خانواده و فامیل پدری جونز، خیلی دلشون میسوزه برای اینا و پولاشون رو هم میذارن. یه کلبه‌ای اطراف شهر براشون تهیه میکنن. دمشون گرم. حالا الان فامیلای من بودن می اومدن 4 تا چک جعلی هم درست میکردن تو اون شرایط، میگفتن تو اینقدر به ما بدهکاری، باید به ما پولم بدی. مردم از فامیل شانس آوردن. خلاصه فامیلاشون براشون خونه تهیه میکنن. این کلبه‌ای که میگم واقعا یه کلبه خیلی کوچیکی بود، در حدی که فقط یه سقفی بالای سرشون باشه و بتونن حالا توش زندگی کنن. وقتی که میگم این کلبه فقط مثل یه سقف بالای سرشون بود، الکی نمیگم، فاقد لوله کشی و برق بود. خب واقعا میشه تصور کرد زندگی توی خونه‌ای که لوله کشی نداشته باشه، سیستم برق و اینا نیامده باشه براش، خیلی سخته. من اینجا شاید سالی یه بار بخوان مثلا برقا بره، اونم از یه ماه قبل 1000 تا ایمیل میزنن، مسیج میزنن که ما تو تاریخ فلان روز نیم ساعت شاید برقا رو بخوایم ببریم که مثلا یه سری کار انجام بدیم توی نیبرهود. همون نیم ساعت هم من اگر خونه باشم و برق نباشه دیوونه میشم. حالا شما حساب کنید اینا توی خونه‌ای بودن که اصلا لوله کشی و برق نداشتوش. اینا خیلی زندگی رو برای جون سخت میکرد. ابتدا خانواده‌اش تلاش میکنن از طریق کشاورزی
یه کسب درآمدی بکنن. ولی خب با اون وضعیت شاید افتضاح اقتصادی که همه داشتن دست و پا می‌زدن و حتی بیزنس‌های خیلی بزرگم به مشکل خورده بود، در حالی که کشاورزها هم خیلی مشکل داشتن، اینا تازه بخوان کشاورزی شروع کنن خب طبیعتاً جوابی نمیگیرن و این میشه که علنا متکی بودن به کمک‌هایی که از سمت فامیل بهشون میشد. حالا این وسط سلامت پدر جونز هم همینطوری داشت به مشکل میخورد. من اگر در طول پرونده به جای جونز جایی گفتم جیمز، حالا خیلی دارم تلاش میکنم که هی دو اسمش نکنم، ولی خب آدم ذهنش یهو میپره دیگه، پیش میاد سوتی بده. حتی سوتی نیست، چون اسمش جیمز جونزه و دوتاش در واقع درسته. گیج نشید، نگید جیمز کی بود بین که داشت میگفت جونز. جیمز جونز اسمشه. حالا من تلاش میکنم جونز صداش کنم ولی شاید یه جاهایی هم این جیمز از دهنم بپره. انقدر من اسم اینو دیدم وقتی داشتم مطالب رو جمع آوری میکردم در رابطه با این کیس، شب میخوابیدم جیمز جونز میومد جلوی چشم. به هر حال داشتم بهتون اینو میگفتم وضعیت سلامت پدرش خیلی به مشکل میخوره به خاطر همون مشکلات شیمیایی که در طول جنگ براش پیش اومده بود و رسما یه جوری شده بود که یه پاش خونه بود یه پاش بیمارستان. اون حقوقی هم که از دولت میگرفت خیلی پول کمی بود. وضعیت مالی خانواده انقدر افتضاح شده بود که یه وقتا برای اینکه فقط یه چیزی خورده باشن میرفتن توی جنگل‌های اطراف و علف و حالا اگر گلی یا مثلا میوهی پیدا میکردن که دیگه خیلی خوششانسیشون بود میخوردن. یعنی شما حساب کنید تا این حد اینا به فقر خورده بودن. انقدر خانواده درگیر مشکلات مالی بودن و درگیر این که فقط نجات پیدا کنن زنده بمونن که عملا فراموش کرده بودن یه بچه‌ای دارن و باید از این بچه هم نگهداری کنن، یک مسئولیت هایی دارن به خاطر داشتن فرزند توی زندگیشون. این به این معنا بود که جونز عملا واسه خودش داشت بزرگ میشد. دیگه الان جونز به سنی رسیده بود که باید میرفت مدرسه. مادرش میره ثبت نامش میکنه توی مدرسه، اما چند هفته بعد فامیلشون تهدیدشون میکنه، میگه که ما داریم به شما پول میدیم که بتونید زنده بمونید و حالا یه غذایی برای خودتون تهیه کنید، نه اینکه پول بدیم بچه‌تون رو بفرستین مدرسه. اگر میخواید جونز بره مدرسه ما دیگه کمک نمی‌کنیم، کمک مالیمون رو قطع می‌کنیم مگر اینکه مادر جونز بلند شه بره یه جا کار پیدا کنه. خب اینم سخت بود به چند دلیل. اول از همه این که مادر جونز هیچ تالنت خاصی نداشت که بتونه حالا بره سراغ یک کار خاصی و بعد اینکه پدرش بهتون گفتم حالش خیلی بد بود، مریض بود، نمیتونست پدرش رو ول کنه از اونورم بره کار کنه. جونز هم کوچیک بود، باز یعنی یه بچه هم داشت، بچه هم نمیتونست ول کنه، ولی خب چاره‌ای نداشت دیگه، داشتن تهدید میکردن و همون یه ذره پولی هم که بهشون کمک میکردن و ممکن بود ندن. پس حالا مادر جونز میگرده دنبال کار، بلکه بتونه یه کاری پیدا کنه دهن فامیل رو ببنده و حمایت‌های مالی اونا رو هم از دست نده. به خاطر تمام این اتفاقات، اینکه مادرش مجبور میشه که بره یه شغلی پیدا کنه، پدرش عملاً یا همش بیمارستان بود یا اگر تو خونه بود روی تخت افتاده بود، جونز واقعا تنها بزرگ میشد. خیلی وقتا برای خودش تو خیابون و اینور اونور ولو بود واقعا و یه وقتا لخت بود، یعنی لباس درست حسابی نداشت تنش کنه. خیلی وقتا در همسایه صداش میکردن، یه چیزی بهش میدادن، یه لباسی بهش میدادن، اگر ته مونده غذایی داشتن بهش کمک میکردن. بعضی وقتا اگر اسباب بازی وسیله‌ای میخواستن بندازن دور، یعنی دیگه به دردشون نمیخورد، میدادن به جونز و جونز اینا رو هدیه میدید. این هدایا رو خیلی دوست داشت. فامیل پدری جونز خونه هاشون هم همون نزدیک ها بود، یعنی اصلا کلبه‌ای که برای اینا گرفته بودن نزدیک محل زندگی خودشون بود. خیلی مذهبی بودن و زیاد کلیسا میرفتن، از اینایی که هر هفته باید کلیسا رو برن. خیلی اصرار میکردن به جونز که تو هم پاشو با ما بیا کلیسا. خب اینم بچه بود دیگه، کاری نداشت بکنه که میرفت کلیسا و در اثر این رفت آمدها توی کلیسا یک خانومی همسر به اون کشیش اون کلیسا بود به اسم میرتل، خیلی علاقه پیدا میکنه به جونز و بهش یه کادو میده. کادو چی بود؟ کتاب انجیل،
انجیل بهش کادو میده. انجیل خیلی هم جلدش اینا قشنگ بود و حالا به نظر جونز خیلی کادوی جالبی اومد. گفتم بهتون بچه طوری بودش که اصلا کلا زیاد چیزی تو زندگیش نداشت، برای همین اگرم کسی بهش حتی یه دستمال کاغذی کادو به عنوان کادو میداد خیلی به چشش میومد. حالا یه کتاب گرفته بود، خب از اطرافیانم مدام میشید این کتاب یک کتاب مقدسه، این کتاب آسمانی، از آسمان اومده، این حرفا، خیلی براش این کادو ارزشمند بود. میرتل در ادامه به جونز یاد میده که چطوری بخونه، مطالعه کنه این کتاب رو و همین اتفاق باعث میشه که جونز نه تنها هر هفته خیلی میل داشته باشه که بیاد کلیسا، بلکه توی اوقات فراغتش که خب بیشتر اوقات شامل همون اوقات فراغت میشد براش، که به کلیساهای دیگه سر میزد، میرفت جاهای مختلف کلیساهای دیگر رو هم میده. اینقدر علاقه پیدا کرده بود به دین مسیحیت و کلیساها. حتی در اثر شستشو مغزی های زیاد از دوران کودکی تمایل پیدا میکنه که کشیش بشه در آینده. دیدین مثلا از بچه ها میپرسین دوست داری بزرگ بشی چی کاره بشی؟ میگه دکتر، نقاش، نوازنده، مهندس، نمیدونم خلبان. جونز وقتی ازش این سوال پرسیدن میگه دوست دارم کشیش بشم، دوست دارم پدر روحانی بشم و واقعا هم از ته دل این رو دوست داشت. وقتایی که خونه بود تمام سخنرانی هایی که در طول هفته رفته بود تو کلیساهای مختلف شنیده بود و حفظ کرده بود، میومد تمرین میکرد، ادای کشیش ها رو در می آورد. چند بار مادرش میبینه که این داره یه سری همون حرفای دینی رو بلغور میکنه و دعواش میکنه، بهش میگه که نذار این حرفا خیلی رو تاثیر بذاره و خیلی نمیخواد قاطی دین و مذهب شی. دلیل این که من به تو گفتم اجازه دادم در واقع با فامیل پاشی بری کلیسا به خاطر اینه که حالا ما این سیاستی به خرج بدیم این خرجیه رو اونا قطع نکنن، ولی تو نباید این حرفا رو باور کنی. جیمز گوش نمیداد، جونز گوش نمیداد و یه بار مادرش میبینتش در حالی که وایساده بود، رفته بود روی مثلا حالت چند تا کتاب گذاشته بود، روی کتاب وایساده بود این سکو مانند و رفته بود تو نقش این که یک پدر روحانیه و داره واسه بقیه سخنرانی میکنه. یه لباسش هم یه مدلی درست کرده بود شبیه همون پدر روحانیا. مادرش خیلی عصبانی میشه و میاد حسابی باهاش دعوا میکنه. انقدر این دعوای کلامی بینشون شدید میشه که مادرش بهش میگه میدونی چیه، اصلا تو دیگه حق نداری بری کلیسا. آقا جان نخواستم اون پولو، نخواستم این فامیل پول بدن، تو حق نداری دیگه بری، تو کامل زندگی داره انگرو به اون رو میشه، چی این چرت و پرتای دینی که حفظ کردی. ولی جونز خیلی عصبانی میشه و نه تنها به حرف مادرش گوش نمیکنه، کلیساها رو ادامه میده، بلکه تا چند وقتم با مادرش قهر میکنه سر اینکه تو چرا میخوای، میدونی این تفکراتی که اگر یه نفر میخواد شما رو از دین دور کنه شیطون تو وجودشه و میخواد که شما برید جهنم و دوست نداره شما برید بهشت و همچین تفکراتی وجود داشت و خب جونز هم اینا رو خیلی باور داشت. فکر میکنه که مادرش از سر بدجنس بودن داره بهش میگه تو نمیخواد بری کلیسا. تا اینجا همسایه ها همه جونز رو دوست داشتن، در واقع خیلی دلشون برای جونز میسوخت و یه حس ترحمی بهش داشتن. ولی از اینجا به بعد یه مقدار داستان کلا میخواد تغییر کنه. جونز زیاد از حد شستشوی مغزی شده بود توی کلیساها. یه سری گزارش ها از سمت در و همسایه داده میشه، هم به همدیگه هم به مادر جونز، که جونز یه بچه غیر عادیه، رفتارش غیر طبیعیه. ببینید توی کتاب‌های آسمانی که جونز میخوند، به اصطلاح این انجیلا و اینا، خب بخشای مختلف داره دیگه. یه سری بخش داره راجع به کارهای خوب و بهشت، یه سری بخش داره راجع به کارهای بد و جهنم. جونز اون چیزای خوب و بهشت و کار نیک و خیر و ایناشو خیلی اصلا جالب نبود براش، گرایش نداشت بخونه. ولی اون بخشای دارکشو خیلی دوست داشت که این گناه‌های کبیره است، اگر این گناه‌های کبیره رو انجام بدید اینجوری میشید و اونجوری میشید و وسط جر میخورید و ازتون تو جهنم پاپ کورن درست میکنن و اصلا خیلی از اینا خوشش اومده بود. اون بخش
فرشته مرگ، نمیدونم شیطان فلان. بعد خب باز کتاب با کتاب فرق میکنه دیگه. مثلا بعضی از انجیلا یه ذره خشن‌تر نوشته شده، بعضی از انجیلا همش دستکاریه دیگه، نوشته خود آدم هاست و هر جا میتونن بخشاشو تغییر بدن. خب اینا تأثیر بدی روی جونز گذاشته بود. خیلی هم علاقه داشت، این بخشاشو برای خودش گلچین کرده بود. انقدر به دنیای مردگان، مرگ و کلن جهنم و زندگی بعد از مرگ علاقه پیدا میکنه که تمام وقتش رو تا یه مدت میرفت میگذرون توی مراسم‌های خاک سپاری. هر جا یک تشییع جنازه وجود داشت جونز هم اونجا میرفت شرکت میکرد. هیچ نسبتی هم نداشت با شخصی که از دنیا رفته بود ولی دوست داشت که شرکت کنه. و خب باز این حرکت هم خیلی برای همه عجیب بود که یک کودک چرا انقدر علاقه داره به مراسم‌های خاک سپاری. ما که بزرگیم فرار میکنیم از چنین مراسمایی. یه بار یکی از همسایه‌ها یک خاطره تعریف میکنه، من حالا نمیدونم این چقدر درسته، در حد نقل قول منم بهتون میگم، البته چیز زیاد عجیبی نیست توی پرونده های جنایی که ما تا الان بررسی کردیم، دور از عقل نیست، ولی حالا راست و دروغش رو من نمیدونم، فقط دارم براتون میگم. میگه توی یکی از این مراسم های خاک سپاری که جونز اومده بود، من خب همش حواسم به این بچه بود، زیر چشی نگاش میکردم چون مامان بابایی که بالا سرش نبود، دورا دور مراقبش بودم. همونطور که چشم انداختم بعد از چند دقیقه دیدم نیست و یه ذره نگران شدم. گفتم نکنه بچه حالا کسی رو نداره، یهو یکی اومده باشه دزدیده باشتش یا در حال اذیت کردنش باشه. میره ذره جلوتر اطراف دنبالش میگرده، نزدیک یک درختی از دور پیداش میکنه و میبینه که انگار داره خاک بازی میکنه. بیشتر میره جلو، بهش میگه چی کار میکنی؟ و جونز یهو شوکه میشه، انتظار نداشت کسی بیاد پیشش. چش این همسایه میخوره به زمین، میبینه که یک جنازه گربه‌ای وجود داره، حالا مرده و احتمالاً خب طبیعتاً جونز کشتتش دیگه، داشته براش قبر میکنده که خاکش کنه. یعنی ببینید انقدر این مراسم کلن مردن و خاک سپاری و اینا برای جونز جالب بود که یک حیوانی رو کشته بود، به قتل رسونده بود که حالا خودش این مراسم رو اجرا کنه. نمیدونم حالا دقیقاً به چه دلیل چه چیزایی تو سرش میگذشت. اما این رفتارهای عجیب جونز همینجا حساب نشد، یه تغییری پیدا کرد. حالا دیگه از خاک کردن حیوان و نمیدونم شرکت توی کلیساهای مختلف یا مراسمهای تدوین دست کشیده بود و راه میرفت به همسن و سالای خودش، به بقیه بچه ها و کلن در و همسایه میگفت که من یه قدرت استثنایی دارم، فرشته های مرگ و نمیدونم چی اومدن و به من یه نیرویی دادن، اون نیرو هم نیروی پروازه، من قدرت پرواز کردن دارم. و خب طبیعتا همه بهش میخندیدن، میگفتن که برو بچه جان چرت و پرت نگو. انقدر که این هی میگه اطرافیان باور نمیکنن، میگه من بهتون نشون میدم. میره روی پشت بومی وای میسه و میگه حالا که باور نمی کنید من میپرم و ببینید که چیزیم نمیشه، بال میزنم چون میتونم پرواز کنم. خب ما میدونیم چه اتفاقی میفته، جونز میپره و نمیتونه بال بزنه و مستقیم زمین میخوره و خیلی هم آسیب میبینه. دستش میشکنه اما باز زیر بار نمیره. به همه میگه نه، یه سری حاله ها و نمیدونم چیشی شیطانی دور بر من بودن، نذاشتن که من بتونم پرواز کنم. من دستم خوب شه، با دست شکسته که نمیتونم پرواز کنم، خوب شه میام دوباره بهتون نشون میدم. یعنی خیلی باور داشت، واقعا نه که مسخره بازی در بیاره، باورش توی اون دوران این بود که میتونه پرواز کنه. حتی چند وقت بعد یه عادتی پیدا میکنه، وقتی با همسن و سالای خودش حالا به هر دلیلی بحثشون میشد و دعواهای بچگونه بینشون پیش میومد، بهشون تهدیدشون میکرد، میگفت که من میگم فرشته مرگ بیاد جونتون رو بگیره، شب میخوابید صبح دیگه پا نمیشید. خب اونا میترسیدن دیگه و فرار میکردن و سعی میکردن دیگه دور بر جونز زیاد نیان که همچین حرفایی رو بشنون. حالا باز دوباره ما یک تغییر رفتار دیگه میخوایم از جونز ببینیم. جونز یه آدمیه که تا اینجای داستان خیلی علاقه پیدا کرده بود به
دین مسیحیت به رفتن به کلیساهای مختلف، درسته؟ حالا اینجا بعد یه ذره رفتارش عجیب غریب تر میشه. کلیساها رو میرفت ولی شروع میکرد فحش دادن، خیلی فحش میداد. مثلا یک پدر روحانی وایساده بود داشت صحبت میکرد، این یهو شروع میکرد فحش دادن، شیشکی بس هم مسخره بازی در آوردن. یعنی یه طوری میشه که دیگه توی سری از کلیساها خیلی روک بهش میگن حق نداری پاتو بذاری توی این کلیسا. و یک بارم طبق چیزی که خودش تعریف کرده توی یه دونه از این کلیساها دیدین یه سری جام وجود داره، این ظرفا آب به اصطلاح مقدس داخلشه، حالا یا غسل میدن یا کثافتکاری لیوان میزنن دهن به دهن همه میخورن. متوجه منظورم شدین از کدوم ظرفا میگم؟ خب سوای این که حالا کلن محیط کلیسا رو خیلی مقدس میدونن، اون آب رو هم خیلی مقدس میدونن دیگه. جونز میره و توی یکی از این ظرفا جیش میکنه. خیلی عجیبه رفتاراش تا اینجا. کسی که اینقدر خوشش اومده بود از مسیحیت که آرزوش این بود حالا بزرگ میشه پدر روحانی بشه و حالا الان فحش میده، مسخره بازی در میاره، جیش میکنه تو کلیسا، تو آب مقدس جیش میکنه و هنوزم اون باورهای مذهبیش رو داره ها، نه اینکه اونجوری نبود از دین زده بشه. ما خیلی ها رو کیسا رو بررسی کردیم که اون آدم، حالا اون کودک، اون نوجوان به خاطر یه سری اتفاقا تو شرایط مذهبی بوده و بعد زده میشه. کلن از کیس قبلی هم همینطوری بود اگر درست یادم باشه، زده میشه کلن از مذهب. جونز اینطوری نبود، زده نشده بود ولی رفتارهای خیلی عجیبی هم داشت نشون میداد، انگار که میخواست همه چیز رو تو زندگیش آزمایش کنه. به خاطر این رفتارهای عجیب غریب نه خیلی بچه ها توی محل دوست داشتن با جونز دوست باشن، نه خانواده هاشون خیلی اجازه میدادن که بچه هاشون با جونز بگرده. از اون طرف باز یه رفتار، یعنی همش این آدم در طول این کیس میخواد ما رو سورپرایز کنه، یه رفتار عجیب دیگه ای پیدا میکنه. عادت کرده بود دزدی کنه. دزدی هم که بهتون میگم نه که حالا بره کیف پول کسی رو بدزده و همچین چیزای قیمتی، میرفت آتشخال میدزدید. من فکر میکنم بیشتر دنبال هیجانش بود یا تجربه کسب کردن. مثلا میرفت آب نبات میدزدید، نون میدزدید، میوه میدزدید و خب بچه هم بود دیگه، یه بچه که نمیتونه بیاد. معمولا حالا ما بعضی کیسا رو با هم بررسی کردیم، باز از زمان بچگی هم خیلی ماهر بودن تو دزدی. جونز اینجوری نبود که حالا یه طوری بره دزدی کنه کسی نتونه مچشو بگیره یا اصلا به این چیزاش فکر نمی‌کرد. خب بارها مچشو گرفته بودن موقع دزدی و چون چیزای بی ارزش میدزدید، خورده نون و نمیدونم میگم آب نبات و شکلات و اینجور چیزا، نمیرفتن به پلیس بگن، ولی خب دستشو میگرفتن، خیرشو میگرفتن، میوردن پیش مامانش، بهش میگفتن بچه‌ت امروز میخواست دزدی کنه و مادرش مجبور بود حالا تو این وضعیت بد مالی چند برابر ارزش اون جنس رو هم پول پرداخت کنه به اون شخصی که ازش دزدی شده تا ساکت شه، نره شکایت کنه. خیلی مادرش از این خصوصیت اخلاقی جونز خسته شده بود ولی کاری نمیتونست بکنه. یکی دیگه از دلایلی هم که همسایه ها اصلا خوششون نمیومد از جونز بددهنی و بی‌ادبیش بود. توی یک مرحله از زندگیش خیلی بددهن و بی‌تربیت میشه. یعنی اصلا اگر 5 تا جمله به کار میبرد، توی این 5 تا جمله 4 تاش با فحش شروع میشد، 5می هم با فحش تموم میشد. یعنی اصلا امکان نداشت که حرف بزنه این دهنشو باز کنه فحش از توش نیاد بیرون. هر چقدر مامانش اینو تنبیه میکرد، فلفل تو دهنش میریخت، چه میدونم با کمربند مثلا کتکش میزد، تو سر خودش میزد، هر کاری میکرد، روش‌های حالا آموزشی سمیه اون زمان فایده نداشت. این باز بی‌ادبی میکرد در حدی که حتی میخواست به یکی سلام کنه یا بگه خدا نگهدار، مثلا اینطوری میگفت که سلام فلان شده یا خدافظ فلان شده. واقعا نقل و نباتش بود این فحشا. خب هیچکی خوشش نمیاد دیگه از دهن یه نفر دیگه انقدر بد و بیراه بشنوه. همینطور که سنش بالاتر میرفت بیشتر و بیشتر از هیتلر خوشش میومد. نه فقط هیتلر، تمام دیکتاتورهایی که در اون زمان بودن یا زندگی نامشون در دسترس بود
خیلی دوستشون داشت، با عشق و علاقه مطالب رو راجبشون میخوند، اداشون رو در می آورد. مثلا خیلی جاها وقتی توی خونه بچه ها دارن با خودشون بازی میکنن، بازی جونز این بودش که دیالوگ های هیتلر رو تکرار کنه. جنگ جهانی دوم شروع میشه، علاقه جونز هم به حزب نازی بیشتر و بیشتر میشه. جوری شده بود که رفتار ناراحت کننده‌ای که به خاطر تقلید از حالا هیتلر و حزب نازی میتونست به وجود بیاد و توی محله هم انجام میداد. راه میرفت ادای نازی‌ها رو در می آورد، دیالوگای اونا رو میگفت و حتی ادای یک دیکتاتور رو برای بچه‌های دیگه در می آورد. بهشون دستور میداد، میگفت باید اینجوری را برید، باید اونجوری کنید و هر کس حرفشو گوش نمیداد شروع میکرد کتک زدنش. طبق گفته‌های خودش، اینو من دارم از زبون جونز براتون تعریف میکنم، نقل قول میکنم. میگه من تا پایان کلاس سوم آماده کشتن بودم. انقدر پرخاشگر و عصبی بودم که منتظر بودم یه اتفاقی بیفته، یک موقعیتی برام پیدا شه و یکی رو بزنم بکشم. در واقع هیچکی تو زندگی به من عشق نمیداد و کسی هم مثلا منو درک نمیکرد. من حتی پدر مادرم رو حضورشون رو در طول زندگیم حس نکردم. هیچ وقت نبودن. شاید هر از گاهی میدیدمشون، اما به معنای واقعی مادر و پدر من تو زندگیم ندیده بودم. یادم نمیره یه بار توی مدرسه یک اجرایی داشتیم، یک نمایشی میخواستیم برگزار کنیم و هفته ها هم برای این نمایش تلاش کرده بودیم. پدر و مادر همه بچه ها اومده بودن. اگر حالا مادره نتونسته بود بیاد، پدر نتونسته بود مادر، خواهر، برادر، بالاخره یکی از اعضای خانوادهشون حضور داشت. من تنها کسی بودم که اونجا تنها وایساده بودم و هیچکی برام نیومده بود. من همیشه تو زندگیم تنها بودم. یه مقدار دوران کودکیش رو رد کنیم، بیایم برسیم به دوران نوجوانیش. در دوران نوجوانی هم خیلی محبوب نبود به چند دلیل. حالا دونه دونه براتون تعریف میکنم. مثلا هر از گاهی میرفت توی کوچه و خیابون و برای بقیه بچه ها روش تولید مثل، سکس کردن و همه اینا رو توضیح میداد. حالا این کودک هایی که دارم بهتون میگم نه مثلا بچه های 11-12 ساله و بچه های خردسال. خب وقتی خانواده هاشون میفهمن خیلی ناراحت میشن، دوست نداشتن یه نفر تو کوچه و خیابون بیاد بهشون راجع به سکس صحبت کنه و میرن به مادرش شکایت میکنن. اما خب شکایت خیلی فایده ای نداشت دیگه. وقتی که جونز کوچیک‌تر بود مادرش نمیتونست جلوی رفتارهای بدشو بگیره. حالا الان که دیگه داره کم کم بزرگترم میشه محال بود. واسه همین خانواده‌ها تصمیم میگیرن که بچه‌های خودشون رو منع کنن از در ارتباط بودن با این آدم. توی دبیرستان هم اصلا محبوب نبود. اول از همه این که خیلی قیافش عجیب بود. تیپایی که میزد تیپای مذهبی بود نسبت به حالا نوجوانهایی که اون دور و برش بودن و همیشه یک کتاب مذهبی و از این تسبیحایی که صلیب تهش آویزون هست همیشه اینا دستش بود. خب خیلی عجیب بود دیگه برای همسن و سالای خودش و همین باعث می شد که خیلی مسخرش کنن. اما از نظر درسی شاگرد خوبی بود، درساشو میخوند، نمره های تقریبا خوبی هم کسب میکرد و معلم‌ها دوستش داشتن. حالا نه که خیلی عاشقش باشن، اما دانش آموز خوبی بود برای معلم‌ها. چی بهتر از این؟ یه دانش آموزی که شر به پا نمی‌کنه، اذیت نمی‌کنه، درسشو میخونه، آروم میاد آروم میره. خب همه معلم‌ها معمولاً همچین دانش آموزی رو دوست دارن دیگه. ولی بقیه بچه‌ها اصلاً دوستش نداشتن. دلیل بعدی که محبوب نبود به خاطر کارهایی بود که انجام میداد، حالت امر به معروف و نهی از منکر میکرد واقعا. مثلا وقتی که میدید یه اکیپی وایسادن دارن یه ویدی میکشن، دارن مشروب میخورن، یا اصلا دختر و پسر وایسادن دارن با هم حرف میزنن، میرفت تو جمعشون و شروع میکرد براشون سخنرانی کردن که این کار شماها گناهه، میرید جهنم، نباید این کارو بکنید، نباید دستتون به دست هم بخوره. پتانسیل آخوند شدن خیلی داشت. خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم،
آخوند خیلی خوبی میتونست بشه. یا مثلا خیلی وقتا بچه‌ها وایساده بودن داشتن موزیکی گوش میدادن، میزدن، میرقصیدن، میرفت وای میساد کنارشون، کتاب مقدسی که همراهش بود و باز میکرد، شروع میکرد بلند بلند متنای اونو خوندن. ای بابا بیا برو بچه جان، برو، حالا تو نمیخوای خوش بگذرونی به بقیه چی کار داری؟ خلاصه به خاطر این دلایل اصلاً محبوب نبود و هیچکی دوستش نداشت. میشه گفت حتی یه دونه دوست هم توی دوران تحصیل و راهنمایی دبیرستانش نداشت. خیلی علاقه نداشت توی هیچ ورزشی شرکت کنه، نه به خاطر اینکه ورزش رو دوست نداشته باشه، نه به خاطر اینکه مهارتی نداشته باشه، به خاطر اینکه از باخت بدش میومد. متنفر بود که ببازه و فکر میکرد که نشان دهنده ضعفشه. حالا در کنار باورهای عجیبی که مثلا به نازی ها داشت و کلاً تمام رفتارهای عجیب غریبی که ما تا اینجا از این آدم دیدیم، یه چیز خوبی داشت و عجیب بود، یعنی نمیخورد با بقیه رفتارهاش. از نژاد پرستی متنفر بود. بارها توی همون مدرسه با مربی‌های مختلف، با بچه‌های مختلف دعوا شده بود به خاطر موضوع نژاد پرستی. حتی یه بار با پدرش شدیداً سر همین تاپیک نژاد پرستی بحثش میشه. با یه پسری رفیق شده بود، این پسر رنگین پوست بود. دعوتش میکنه خونه‌شون و وقتی پدرش میبینه که یک دوست رنگین پوستی داره، راش نمیده. میگه که حق نداری همچین آدمی رو بگی بیاد تو خونه و جونز شدیداً با پدرش دعوا میکنه. این دعوا در حدی نبود که حالا فقط یه چند ساعت با هم بگو مگو کنن. این دعوا شامل حال این میشه که چندین سال ارتباطش رو کلاً قطع میکنه با پدرش. حتی چند روز بعدش رفته بوده توی یه لیگی. من اینو هم یادم رفت بهتون بگم، دوست نداشت توی ورزش ها شرکت کنه، اما برای کودک هایی که سنشون کمتر بود، مثلا خردسال حساب می شدن، مربیگری می کرد و حالا یک ورزشی رو، عموما بیسبال رو آموزش میداد. توی یکی از همون محیط ها بود که از یک مربی دیگه یک صحبت نژاد پرستانه، رفتار نژاد پرستانه میبینه، خیلی عصبانی میشه و در اثر این درگیری و عصبانی شدن یه سگ بیچاره اونجا بود. این سگ رو بر میداره، از پنجره‌ای که اونجا وجود داشت پرت میکنه پایین و میکشه. حالا تو نمیخواد طرفدار تبعیض نژادی باشی، تو همون اصلا نژاد پرست باشی، آسیبش به دنیا کمتره. اون سگ بیچاره چیکار کرده بود که پرتش کردی پایین؟ به هر حال جونز دیگه همش میخواد ما رو سورپرایز کنه تو این کیس. بالاخره سال 45 مادر و پدر جونز از هم جدا شدن دیگه، دیدن واقعا نمیتونن با هم زندگی کنن، طلاق میگیرن و در ادامه این طلاق گرفتن فامیلشون هم گفتم بهتون فامیل پدریش بودن دیگه، اون حمایت مالی رو قطع میکنن. خب حالا دیگه جونز مونده بود و مادرش، جونز انتخاب میکنه که با مادرش زندگی کنه و دیگه هم بچه نبود که حالا بگیم 8-9 سال است، 12 سال است، دیگه سنش جوری شده بود که میتونست بره کار کنه. اتفاقا خیلی علاقه داشت که دکتر شه و میره توی یک بیمارستانی درخواست میده که به عنوان حال مثلا یه نیروی وایس کار کنه. قبولش هم میکنن، ولی چند ماه بعد کلا اخراجش میکنن، چون که هم کادر پزشکی، کادر درمانی، هم افرادی که میومدن به عنوان مراجعه کننده توی بیمارستان ها، همه از جونز شکایت کرده بودن، همه ناراحت بودن، رفتارهای آزاردهنده از خودش خیلی نشون میداد، خیلی جاها خیلی بد صحبت میکرد و همین میشه که عذرش رو میخوان. اما اون زمانی که توی بیمارستان بود با یک دختری، در واقع یک پرستار دیگه به نام مارسلین آشنا شد. این آشناییشون شامل این شد که حالا با هم بیشتر قرار میذاشتن، از هم خوششون میومد تا حالا ببینن در آینده به کجا میرسن. جونز اما بیخیال اهداف و علایقش نمیشه. گفتم علاقه پیدا کرده بود که دکتر شه دیگه. میره توی دانشکده پزشکی ثبت نام میکنه تا حالا شاید بتونه به یک آینده‌ای برسه. تو همون هفته‌های اول یه سمیناری گذاشته بودن تو اون دانشگاه که توی اون سمینار خیلی هم صحبت‌های سیاسی میشد. چند نفر بودن صحبت‌های سیاسی میکردن. این گرایش‌ها، عقاید و نقطه نظرهای سیاسیشون هم در حمایت با کمونیسم بود. خب خیلی
نوع تفکرشون نزدیک به نوع تفکر جونز بود. جونز میره به اینا ملحق میشه، شروع میکنه باشون صحبت کردن و میبینه که چقدر نقطه نظر با هم دارن، چقدر نقاط مشترک دارن و چی از این بهتر. جونزی که همیشه همه هی مسخرش میکردن یا فریک صداش میکردن، توی جمع و راهش نمیدادن، الان وارد اکیپی شده بود که نه تنها با جون و دل حرفاشو میشنیدن، بلکه خیلی هم افکار و عقایدشون و آرمانهاشون به اصطلاح به هم نزدیک بود. حالا این دیدگاه‌های سیاسی جونز رو یه لحظه اینجا نگه داریم، برگردیم به رابطه‌اش با مارسلین. بالاخره تصمیم میگیرن که با هم توی سال 49 ازدواج کنن و خب چند ماه اول هم خیلی همه چیز به نظر خوب می اومد، اما مثل خیلی از روابط دیگه که نشناخته یا عجولانه ازدواج توش صورت میگیره، رابطه این دو نفر هم همینطوری میشه. اختلافاتشون میاد جلو. این اختلافاتشون هم بیشتر در رابطه با مسائل مذهبی و دینی بود. اختلافای مذهبی با هم داشتن. ببینید هر دوشون مسیحی بودن، یعنی به مسیحیت باور داشتن ولی کلیساهایی که مارسلین میرفت با کلیساهایی که جونز میرفت متفاوت بود. اگر که بخوام خیلی عامیانه براتون مثال بزنم، مثل مسلمونا، خب هم شیعه ها مسلمونن هم سنی ها دیگه، ولی اینا یه باوری دارن، اونا یه ذره باوراشون با هم فرق داره. این دو نفرم اینطوری بودن و خب بیشتر این وسط جونز کسی بود که به مارسلین زور میگفت باورهای تو اشتباهه، دین مسیحیتی که من دنبال میکنم درسته، اون کلیسایی که تو میری کلیسای اشتباهیه، چرت و پرت دارن اون تو به تو یاد میدن، اون چیزی که من میدونم درسته، به من اعتماد داشته باش، من از بچگی تو کلیساهای مختلف بودم و من میتونم تشخیص بدم درست چیه غلط چیه. خب این اوایل این موضوع خیلی باعث درگیریشون میشد، اما یه مدت که میرن جلو میبینن نمیشه تا ابد با هم سر مسائل مذهبی دعوا کنن، میگن خیلی خب بیا یه کاری کنیم، یه قراردادی با هم این وسط توافقی میکنن. جونز بهش میگه که من با تو هر هفته میام به کلیسایی که تو میری، ولی تو هم باید در طول هفته صحبتهای من راجع به این ویو پوینت از مسیحیتی که میگم رو گوش کنی. و اونم میگه باشه، ولی واقعیت اینه اگر جونز به طور مثال 1 ساعت با مارسلین میرفت تو کلیسا میشست، اما تمام طول روز در طی 1 هفته رو فقط داشت مارسلین رو شستشوی مغزی میداد راجع به دین خودش. یعنی توافقشون هم یه جورایی 1-10 بود، ولی خب حالا دیگه به هر حال سعی میکنن اینطوری راهی پیدا کنن که در کنار هم زندگیشون رو ادامه بدن. یه چند سال دوباره این زندگی مشترکشون رو بزنیم بیایم جلو، برسیم به سالهایی که جونز مجدد تغییر رفتار عجیب و غریب پیدا کرده. اصلا غیر از این اگر میخواستم براتون تعریف کنم باید تعجب میکردید. جونزی که هر 6 ماه یه بار یه چیز جدید از خودش نشون میده، خب طبیعتا توی زندگیش هم باید همینطوری باشه. خیلی بددل شده بود، وسواس شدیدی پیدا کرده بود به میزان علاقه همسرش به خودش. همش هی میگم بددل شده بود، یعنی فکر میکرد که همسرش دیگه دوستش نداره، هر روز که از خواب پا میشد نکنه دیگه من علاقه نداشته باشه، نکنه یهو بذاره بره، نکنه منو دیگه دوست نداشته باشه. و خب این فکرها رو ماها هر از گاهی نسبت به پارتنرامون داریم و یه چیز طبیعیه، ولی این چیزی که در مورد جونز میگم به یک وسواسی تبدیل شده بود. یعنی هر روز و هر ثانیه این فکرها میومد تو سرش و هر رفتاری هم که مارسلین انجام میداد همش همینجوری برداشت میکنه آها این الان جواب منو نداد چون دیگه دوستم نداره، حالا اصلا شاید اون صداشو نشنیده بود، یا آها این نگاهی به من انداخت با کامل با چشاش نگاه نکرد این دیگه دوستم نداره. در کنار این وسواس‌های بیمارگونه‌ای که جونز پیدا کرده بود نسبت به مارسلین، رفتارهای عجیب غریب‌تر هم میاره وسط. مثلا میرفت بهش یهو میگفت یکی از عزیزات، یکی از اعضای خانواده‌ات، یکی از دوستات مرده و خب مارسلین خیلی حالش بد میشد، بعد شروع میکرد بغل کردنش، دلداری دادنش، بوسیدنش و بهش میگه ببین من همیشه کنارتم، من همیشه همراهتم، هر کسی هم از دست بدی من باهاتم. و خب یه چند ساعت که میگذشت
میرفت بهش میگفت حالا یا شوخی کردم یا من اشتباه متوجه شدم و چندین و چند بار مارسلینو اینطوری بازی داده بود. خب شوک خیلی بزرگی، چه شوخیه. البته که شوخی نبود، میگم مشکل روانی پیدا کرده بود که این کار رو میکرد. این کار اصلا نرمالی نیست از نظر روانی. تا دیگه کار به جاش میرسه که میشه چوپان دروغگو، یعنی دیگه بارای آخر که میگفته مارسلین میگفته بابا چرت نگو بابا، یه جوری شده بود دیگه اگر واقعا هم یه خبر بدی میداد مارسلین باور نمیکرد. حالا برگردیم به اون بخش سیاسی زندگی جونز که گفتم حالا یه جا باشه باز بهش برمیگردیم. ببینین چندین و چند بار به خاطر فعالیت‌ها و افکار سیاسی که جونز داشت رفته بود توی سری از این حزب‌های کمونیست و دستگیر میشه توسط پلیس. ولی من نمیخوام وارد این بخش از زندگی جونز بشم. چرا؟ چون خیلی بخش طولانیه، فعالیت‌های سیاسی زیاد داشته، خیلی هم چیزه. من داشتم مثلا مطالعه میکردم، تحقیق میکردم، یه سری ویدیو راجبش میدیدم، چیز خیلی آنچنانی و جالبی نبود که حتی الان بخوام براتون منشن کنم. یه سری فعالیت‌های انقلابی که حالا همیشه دیدیم همه جا، ولی دلیل اصلی که سوای جالب نبودنش نمیخوام براتون بگم چون خیلی طولانیه و تایم پرونده رو الکی طولانی میکنه، محتوا رو از کرایم و محتوای جنایی میبره تو محتوای سیاسی. خب ما اینجا به خاطر محتوای جنایی اومدیم، نه محتوای سیاسی، درسته؟ برای همین احساس کردم ممکنه براتون جذابیتی نداشته باشه یا حداقل برای خیلی هاتون جذابیتی نداشته باشه. اگر که علاقه دارید فعالیت‌ها و باورهای سیاسی جونز رو بیشتر بدونید، حتما بعد از تمام شدن این ویدیو برید بیشتر خودتون تحقیق کنید. یک سرچ ساده اگر در گوگل کنید فعالیت‌های سیاسیشو میاره. حتی اگر که پیدا نکردید من میتونم براتون یه سری لینک بفرستم که بخونید. فقط در همین حد بهتون گفتم که فعالیت‌های سیاسی فشرده زیاد داشت و چندین بار هم دستگیر میشه توسط پلیس، ولی خب آزاد میشه. اوایل سال 52 جونز به همسر و خانواده‌اش اعلام میکنه که خیلی تو فکر اینه بره وارد یک کلیسایی بشه تا سوسیالیسم واقعی رو عملی کنن و این کار رو هم میکنه. میگرده یک کلیسایی پیدا میکنه. توی این کلیسا کار اصلیشون فراهم کردن یه پروژه‌ای که یعنی برداشته بودن، فراهم کردن یه زمین بازی برای همه کودک‌ها از هر نژادی بود. جونز رو قبول میکنن که اونجا کار کنه و به عنوان کشیش دانشجو یه همچین چیزی، یه همچین اسمی بهش داده بودن که حالا مثلا وایس کار یاد بگیره، کشیش بودن یاد بگیره. وای میسه مشغول به فعالیت میشه، یه حقوقی بهش میدادن و حالا خیلی کارها رو هم باید انجام میداد. اما همون چند ماه بعد اخراجش میکنن. دلیل اخراج شدنش هم دزدی از باجت کلیسا بود. البته که خودش میگه نه من هرگز دزدی نکردم، ولی مدارکی که وجود داره چیز دیگه ای رو به ما میگه و نشون میده که تنها کسی که میتونست اون زمان دزدی کنه خود جونز بوده. اون کلیسا از جونز شکایت نمیکنه به خاطر اون باورهای مذهبی که داشتن. حالا امیدواریم خدا تو رو به راه راست هدایت کنه و ما از گناهانت میگذریم و اینا. و خب همینم باعث میشه که جونز خشا کنه دیگه، بگه نه من کاری نکرده بودم. بعد از اخراج شدنش از کلیسا میره پیش یک خانومی. کار این خانوم پیشگویی و آینده نگری بود به اصطلاح. در جریان این پیشگویی این خانوم بهش میگه که تو قراره من توی آیندت، حالا نمیدونم توی گویی که جلوش گذاشته بود یا کارت براش چیده بود یا حالا روش های دیگه پیشگویی من بلد نیستم، در همین حد میدونم، من دارم میبینم تو اقبال تو که تو یک پیامبر میشی، تو یک پیام رسان میشی توی این دنیا، این در آینده تو هست. میگه که من دارم میبینم مردم وایسادن جلوی تو داری براشون حرف میزنی و آینده اونا به دست تو وصله. خب جونز خیلی اعتقاد داشت به پیشگویی، همچین چیزی هم میشنوه، همیشه هم علاقه داشت از درون، از کودکی به افرادی که
دیکتاتورن، افرادی که رهبری میکنن یک جمعیتی و اما رهبری یه مقدار سمی. حالا اینم شنیده بود دیگه خیلی تصمیمشو 100% میگیره که من باید برم و این راه هم رو پیدا کنم. با باور جدیدی که پیدا کرده بود در رابطه با خودش و آیندهش، میره پیش همسرش، بهش میگه دیگه نرو کلیسا، اصلا این کلیسا همه چرت و پرته، حالیشون نمیشه، همشون دزدن، دروغگوان، کلاهبردارن. ما از این به بعد میخوایم کلیسا و مذهب خودمون رو داشته باشیم. میگه که جامعه و دنیا منتظر حرکت‌های انقلابی منن. خب همسرش هم قبول میکنه، همین که اون هم یه مقدار باورهای مذهبی داشت، همین که گفتم بهتون جونز کسی بود که زور میگفت تو این رابطه، در رابطه با باورهای مذهبی خودش سعی میکرد اینا رو غالب کنه یا هر تصمیمی که میگرفت. چاره نداشت جز این که از جونز تبعیت کنه و با هم برن سعی کنن نیرو جمع کنن. میرن به کلیساهای مختلف، اما نه برای شنیدن سخنرانی ها یا حالا دعا خوندن. توی کلیساهای مختلف راجع به باور جدیدی که جونز حالا یه سری اسم و اینا براش گذاشته بود صحبت میکرد، تبلیغ میکرد و اینا رو دعوت میکرد که بیاید به این جامعه‌ای که من دارم تلاش میکنم جمع کنم ملحق شید. میرفتن وسط خیابون صحبت میکردن، تو مهمونی‌ها با دوستاشون هر جا میرفتن صحبت میکردن، حتی برای اینکه بتونن نیرو جمع کنن به شهرهای مجاور، شهرهای اطراف هم خیلی سفر میکنن تا بتونن نیرو بگیرن. بالاخره در سال 1956 جونز معبد خودش رو تأسیس میکنه توی یک نقطه دورافتاده‌ای نزدیک یک جنگلی بود و ما از اینجا به بعد شاهد یک فرقه داریم میشیم دیگه. این عملیات، نیرو جمع کردن و میکس باورهای مذهبی، سیاسی و دیکتاتور بودن و اینا همه داره به ما چی میگه دیگه؟ خودتون یه پا کاراگاهید. داره میگه که یک کالت میخواد بیاد این وسط. شعارش هم این بود که ما اینجا همه دور هم میخوایم جمع شیم تا به افراد نیازمند کمک کنیم، فارغ از هر نژادی، سنی، موقعیت اجتماعی. ما اصلا نژاد پرستی نداریم. هدف ما اینه که به افرادی که از خودمون وضعیتشون پایین تره کمک کنیم. خب شنیدن این حرفها خیلی زیباست، یعنی حتی ما که الان داریم میشنویم میگیم به به چه تفکرهای قشنگی، اما حرف زدن راجع به یه چیزی یه بحثه، عمل کردن بهش یه بحثه. حالا ما میخوایم از اینجا به بعد ببینیم جونز چقدر توی عمل موفق بود و عملهاش در واقع نزدیک به سخنرانی‌ها و حرفا و شعارهاش بود. جونز میخواست یک جامعه کمونیستی درست کنه که توش همه با هم برابرن، همه برای زندگیشون یکسان برابر به یک میزان تلاش میکنن، اما ته فکرش یک دیکتاتور بزرگی بود که افسار مغزش رو به دستش گرفته بود و داشت میروند. دوستانی که از همراه‌های قدیمی هستن و پرونده های قبلی در رابطه با کالت های مختلف رو با من گوش دادن، این رو ما گفتیم که برای برگزار کردن داشتن یک فرقه یا کالت شما میتونی قانونی اقدام کنی. حالا توضیح خیلی خیلی مختصر و کوتاه میدم برای بچه‌هایی که بار اول دارن این ویدیو رو اما میبینن. شما توی آمریکا اجازه دارید که بعضی از فرقه ها رو به صورت قانونی ثبت کنید. تمام فرقه ها رو نمیتونید این کار کنید. بعضی از فرقه ها ایلیگال هستن، شما اجازه ندارید واردشون بشید، اجازه ندارید حتی قانونی ثبتشون کنید، اما برخی از فرقه ها میشه. این فرقه ای هم که جونز داشت راه مینداخت، یعنی راه انداخته بود، براش جا هم گرفته بود، شامل اون قوانینی بود که میتونست خیلی راحت بره و واسش جواز بگیره و به صورت قانونی این فرقه رو ببره جلو. اما از اونجایی که اصلاً دولت حاکم بر آمریکا اون زمان رو دوست هم نداشت بره واسش جواز بگیره، بره پول بده، تلاش کنه که از یه دولتی که اصلا هم قبولش نداره یا دوستش نداره جواز بگیره. خب نه، اصلا اینو دوست نداشت. از اون طرف هم خیلی در تلاش بود که
اون دوستایی که توی سیاست هستن به گوش اونا نرسه که این یک فرقه‌ای درست کرده که حالا اونا از طریق قانونی و پلیس و اینا نتونن مثلا بیان جلو بهش بگن تو باید فرقت رو حتما ثبت کنی. این رو هم بگم باید مالیات بدن افرادی که فرقه ثبت میکنن. در بعضی از موارد، نه توی همه فرقه ها، باید مالیات هم پرداخت کنن به دولت. خب جونز دوست نداشت مالیات بده. رفته رفته جونز شهرت پیدا میکنه بین آدم ها، بین اطرافیان. اسم اون معبدش رو هم میذاره پیپلز تمپل، یعنی معبد مردم. یه کلابریشن هم انجام میده، مشارکت هایی هم انجام میده با بعضی از افراد سیاسی. یه سری کانکشن هایی که داشت، مثلا به این آدم ها کمک مالی میکرد، اونا در عوض بهش آدم جدید معرفی میکردن که جوینشن به فرقه جونز. خب از اون ورم ما میدونیم اکثر فرقه ها بیس اصلیش روی بالا کشیدن پول مردم و کلاهبرداریه. یعنی اونطوری نبودش که جونز یه پولی داره به یکی کمک میکنه در راه رضای مثلا خدا بده این پول رو، پولم بهش برمیگشت. هر چند تا نیروی جدیدی که میومدن توی فرقش بهشون میگفت شما باید هر دارایی که دارید و وقف این تمپل کنید، چون از اینجا بعد دیگه میخواید با ما زندگی کنید. پیپلز تمپل یا همون معبد مردم از بیرون که شما نگاه میکردید شامل برنامه‌های اجتماعی و پزشکی بود برای افراد نیازمند. سالن‌های غذاخوری درست کرده بودن رایگان، همه میتونستن بیان داخلش مثلا غذا بردارن بخورن. توانبخشی‌های حالا مثلا برای مواد مخدر رو ترک کنن وجود داشت. خدمات حقوقی میدادن، کمک میکردن. هر چیزی که هر کسی اگر یک دانشی داشت، یک چیزی میتونست به بقیه کمک کنه، میومدن به صورت رایگان در اختیار بقیه قرار میدادن. از این ور خیلی شستشو مغزی میداد جوونها رو که ما باید آرمانگرا باشیم و معنای زندگی رو شما توی این فرقه پیدا میکنید، در این معبد پیدا میکنید، این اصل زندگیه. خب افرادی هم که سنشون کمتره کلشون بیشتر داغه دیگه، سریعتر این چیزها رو باور میکنن. تعدادی که ملحق شدن به این فرقه و باورها و معبد جونز توی منابع متفاوت بود. البته این تفاوت عددش مثلا چند هزار تا بود، اونقدر اختلاف وجود نداشت، ولی من میانگین بخوام بهتون بگم حدوداً 20,000 تا آدم وارد این فرقه شدن که از این 20,000 تا آدم حدود 1000 خورده نفر توی این تمپل زندگی میکنن. تو اون لوکیشنی که جونز درست کرده بود همه با هم زندگی میکردن. ما بقیه این نامبر اونطوری نبودن که دوست داشته باشن حالا همه چیشون رو بدن به جونز و بیان کلا اونجا زندگی کنن. خونه زندگی خودشونو داشتن، اما باورها و کالتی هم که جونز درست کرده بود هم دوست داشتن. هر از گاهی یه کمک مالی میکردن، کمک فیزیکی میکردن، میومدن سخنرانی هایی که جونز انجام میداد و شرکت میکردن. همه هم با اسم فادر یا هم پدر صداش میکردن. این قانون بلا استثنا برای همه بود که اگر شما میخواید بیاید و با ما از این به بعد توی این لوکیشن زندگی کنید، تمام دارایی هاتون رو باید به ما ببخشید از نظر قانونی و حقوقی. نه که حالا مثلا طرف بیاد بگه بیایم $500 دارم مال تو. همه چیشو باید کامل میرفت میزد به نام جونز. حالا ما داریم کم کم نزدیک میشیم به ابعاد دیگه این تمپل. بهتون گفتم شعارها خیلی زیبا بود راجع به این کالت، اما آیا اعمالتون هم توی این فرقه واقعا نزدیک شعارهاتونه؟ اولین چیز دارک میخوام براتون تعریف کنم از این فرقه توسط جونز انجام میشد، یه سری آزارها و شکنجه های فیزیکی بود. دلیل انجامش شفای سرطان بود تو خیال خودشون. یعنی میگفتن اگر کسی سرطان داره یا امکان داشته باشه که در آینده سرطان بگیره، با این شکنجه ها، با این شلاق ها و کلا کتک ها، تنبیه های فیزیکی بدنی، هم سرطانش درمان میشه، همین که بعداً در آینده هیچ سرطانی نمیگیره.
تا حدی هم درست بود، انقدر کتک میخورد فکر کنم تا میافتاد میمرد دیگه، خب سرطان نمیگرفت. از اون طرف خیلی معروف شده بود، هر از گاهی از مجله های مختلف، رسانه ها میخواستن بیان باهاش صحبت کنن و توی این مصاحبه ها یه مقدار رفتارهای چجوری بهتون بگم، حالت پرانوید شده بود، چیزای عجیب غریب از خودش نشون میداد. حالا دیگه شروع کرده بود کنترل کردن و دستکاری مغز و باور پیروانش. یک ترسی رو توی وجود اینا هی می آورد. اون ترس چی بود؟ همش به پیروان خودش میگفت ما یک دشمنی داریم که این دشمن تو فکر نابود کردن ماست. این دشمن حالا خیالیه ها، اصلا دشمنی وجود نداره. هر بار هم این دشمن عوض میشد. یه بار میگفت از سمت نازیان، یه بار میگفت نمیدونم حزب چیشی قرمزن، یه بار میگفت خود دولت آمریکا دشمن ماست. هر بار این دشمن تغییر میکرد، اما هدف این دشمنهای خیالی همه یکی بود، اونم این که بیان نابود کنن این فرقه رو و خود جونز رو، بقیه آدم‌ها رو بکشن. چیز دیگه عجیبی که آورده بود پیشگویی و پیشبینی کردن بود. همین که خیلی ها میرفتن سراغش که این براشون آینده رو پیش بینی کنه. اینم مثلا میگفت فلان روز آتش سوزی اتفاق میفته، فلان روز تصادف رانندگی پیش میاد، یکی اون روز میمیره، یکی سرش میخوره به سنگ، یکی اینطوری میشه. و یا اگر یک اتفاق بدی توی دنیا میافتاد، تصادفی به وجود می اومد، زمین لرزه اتفاق می افتاد، هر چی و خبرش رو جونز میشنید، برمیگشت میگفت دیدین من اینا رو پیش بینی کرده بودم، یا من اینا رو تو خواب دیده بودم. حالا بله دیگه، شما از صبح تا شب بشین 1000 تا چیز بد بگو، بالاخره از این 1000 تا 2 تاش اتفاق میفته دیگه، شد پیشگویی. به معنای واقعی هم فشار وارد میکرد روی پیروانش که شما باید حرفها و باورهای من رو قبول داشته باشی. زوره، قشنگ زور میگفت و اگر کسی قبول نمیکرد رفتار دیگه ای نشون میداد که حالا بهتون میگم. تا سال 76 مقدار زیادی از اعضای فعال، اعضایی که حضور داشتن توی اون لوکیشن رو از دست میده و دوباره یه سری تبلیغات گسترده میکنه. اینطوری بهتون بگم که حدود 1000 تا نیروی جدید دوباره میام، یعنی همون تعدادی که رفته بودن دوباره میتونه همون مقدار نیروی جدید، ممبر جدید جذب کنه. براشون اینجوری تبلیغ میکرد که یک بهشتی ما درست کردیم و زندگی خیلی عالی و چیزایی که بهتون گفتم. اینا هم باور میکردن، اما نمیدونستن دقیقاً برعکس بهشت، قراره پاشون رو توی جهنمی بذارن. حالا چرا میگم جهنم؟ اعضای این معبد روزها ساعتهای خیلی زیادی رو باید کار میکردن. هر کاری، کار توی مزرعه، انجام دادن بقیه امورات، یه جورایی اوقات فراغت نداشتن جز حالا تایمی که بابت غذا میتونستن یک استراحتی کنن، مثلا نیم ساعت، 1 ساعت یه لانچ تایمی داشتن یا هرچی، یا تایم خوابشون. ما بقیه روز رو باید همش کار میکردن. اگر که به هر دلیلی از زیر کار در میرفتن، تنبیه‌های بدنی میشدن، مجازات‌های سختی هم براشون در نظر گرفته میشد. همه چیشون رو همونطوری که گفتم باید تحویل جونز میدادن و این همه چیز از جمله پاسپورتشون هم بود. یعنی اصلا حتی حق اینو نداشتن که اگر آیدی کارتی داشتن، اگر مثلا کارت شناسایی داشتن برای اون کشور یا پاسپورتی داشتن برای خودشون داشته باشن. اینا رو هم باید میدادن به جونز. اگر هر بیماری داشتن که به خاطر این بیماری باید دارویی مصرف میکردن، حق مصرف اون دارو رو نداشتن، چون جونز معتقد بود که من میتونم شفاتون بدم. اون کتکایی که میزنیم وقتی سرطان رو درمان میکنه دیگه، این مریضه شما که چیزی نیست، اون رو هم درمان میکنیم. از اون طرف وضعیت بهداشت توی این لوکیشن خیلی افتضاح بود. هم محیطش محیط خیلی این پشه‌های گرمسیری زیاد داشت، همین که مریضی و ویروس و اینا زیاد میومد. خب وسط جنگل بودن دیگه، خب مردم هم اکثرا از داخل زندگی شهری میومدن توی این جنگل. ببینید یه کسی که یک عمر توی حالا شهر و روستا و اینجور جاها زندگی کرده نمیتونه بره تو دل جنگل زندگی کنه و توقع داشته باشه که اصلا هم مریض نشه. طبیعتا بدنش به هم میخوره و یه سری چیزها رو نمیتونه اکسپت کنه. حالا که جمعیت بیشتر شده بود و سختگیری‌های جونز هم بیشتر شده بود، این به این معنی بود که سرپیچی هم ممکنه بیشتر بشه بین اعضا
پس جونز چیکار میکنه؟ یه مقدار از اون پولایی که به دست آورده بود رو میاد خرج گرفتن نگهبان میکنه. یه عالمه نگهبان میذاره سر تا سر اون منطقه و مسلحشون هم میکنه، نگهبانهایی با تفنگ. حتی برای خودش بادیگارد شخصی هم میذاره که وقت کسی نخواد حالا بهش حمله کنه یا هرچی. این نگهبانا همش در حال گشت زدن بودن، 24/7 کار میکردن، حالا شیفتاشون رو هی با هم عوض میکردن، ولی همیشه یه سری نگهبان وجود داشت تو بخش‌های مختلف که نظارت داشته باشن به همه چیز. همینطور خود جونز مدام بقیه اعضای اون فرقه رو تشویق میکرد که برای همدیگه جاسوسی کنن و خبربیار هم باشن. بابت این کار بهشون حالا یک جایزه میداد، یک ترفیعی میداد و این باعث شده بود که فضای سمی به وجود بیاد و همه دنبال جاسوسی کردن از همدیگه باشن. از زورگویی‌های دیگه‌اش بخوام بهتون بگم، خیلی وقتها حوصله‌اش که سر میرفت میگفت همه جمع شید من میخوام واسهتون حرف بزنم. آخون دیگه، واقعا آخون گفتم نزدیکترین مثال. میرفت شروع میکرد صحبت کردن و طی این صحبت کردنهاش حالا مهم نبود نیم ساعت حرفش تموم شه یا 10 ساعت بخواد این صحبت کردن رو طول بده، همه باید حضور پیدا میکردن، میشستن و گوش میدادن. چرت بزنی، پاشی بری، نخوای بشنوی، کامل باید همه حواسشون رو میدادن و حرفهای خیلی وقتا چرت و پرت و بی‌معنی جونز رو به زور گوش میکردن. مهم نبود که این سخنرانی‌ها خیلی وقتا تا نصف شب یا دم صبح طول میکشید. جونز حال داشت تا اون موقع صحبت کنه و بقیه هم باید حال داشته باشن. دیکتاتوری به معنای واقعی. از اون طرف تمام تلفن‌هایی که اعضا برقرار می‌کردن، حالا با بقیه خانواده یا دوستا و اطرافیانشون، نامه‌هایی که ارسال می‌کردن یا نامه‌هایی که براشون میومد، تمام اینا تحت نظارت و کنترل جونز بود، همش بررسی می‌شد. حالا الان دیگه جونز به مواد مخدر هم اعتیاد شدید پیدا کرده بود. روزانه مواد مخدر مصرف می‌کرد و توهم می‌زد دیگه. علناً به اعضای اون فرقه میگفت من عیسی مسیحم، من نمیدونم فلان پیامبرم، فلان مثلا چرت و پرتایی که دیدیم توی فرقه ها همه میگن. هر روز هم باورش بیشتر میشد که دولت ها، رسانه ها و آدم های دیگه در صدد نابودی ما و این فرقه هستن. خب ببینید یکی از ساید افکت های مواد مخدر زیاد شدن بددلی و بدبینی در آدم هاست. جونز همینجوری یه جاهایی به ما نشون داده بود که بددل نسبت به همسرش بددل شده بود، به علاقش و حال خیلی چیزای دیگه. باورهای دیکتاتوری هم خیلی دوست داشت. حالا الان توی چنین موقعیتی هم قرار گرفته بود، مواد مخدر هم مصرف میکرد، چه شود دیگه. اما عجیب ترین کاری که جونز انجام میده تا اینجا هنوز اینه که بهتون گفتم خیلی عجیب نبود. اینه که میخوام بهتون بگم یه برنامه‌ای میاره وسط که هر از گاهی باید همه توی این تمرین، توی این برنامه شرکت میکردن. به اسم شرکت در تمرینات ساختگی خودکشی، اونم تو نصف شبا. هر چند وقت یه بار مردم رو جمع میکرد و بهشون میگفت که یک روزی ما باید جون خودمون رو بگیریم. ممکنه اون روز همین فردا باشه، ممکنه 100 سال دیگه باشه، نمیدونیم. به هر حال باید براش آماده باشیم. و مثل این تمرین‌های برای مثلا زلزله، نمیدونم دیدین توی شرکت‌ها و کمپانی‌ها اینا میذارن، جاهای مختلف میذارن، ولی خب این تمرین خودکشی میکرد. یعنی تمرینایی که توی شرکت ها وجود داره واسه اینه که شما جون خودتو نجات بدی، ولی این تمرینش برای این بود که شما تلاش کنی که جون خودتو بگیری. خب خیلی چیز دارکی بود، خیلی ترسناک بود. اعضا خیلی از این تمرینا میترسیدن اما حق نداشتن شرکت نکنن. کنترلگری جونز توی فرقه به حدی زیاد میشه که به رخت خواب و مسائل جنسی آدم ها هم میرسه. اول از همه که میاد میگه کسی بدون اجازه من حق نداره با کسی دیگه ای ازدواج کنه. با هر کی میخواید ازدواج کنید باید از من کسب اجازه کنید. میخواید از هم جدا شید باید از من کسب اجازه کنید. میخواید بچه دار شید باید از من کسب اجازه کنید. نمیخواید بچه دار شید من باید اینو اجازه بدم بهتون. حتی خیلی وقتا یه سری دوست نداشتن بچه دارشن، زورشون میکردن شما با فرزند بیارید. یا برعکس خیلی وقتا بعضی از زوجها توی این فرقه بچه دار میشدن، بهشون میگفت که باید این بچه رو از بین ببرید.
ولی به همینجا ختم نشد. حالا دیگه جوری شده بود که خودش رو مالک بقیه هم میدونست، بدن دیگران رو برای خودش میدونست. خیلی وقتا میرفت یه سری از خانوم‌ها رو انتخاب میکرد و باهاشون مجبورشون میکرد که با هم سکس کنن. در واقع سکس نمیشه دیگه، تجاوز میکرد بهشون. وقتی که یک سکسی برقرار بشه که یکی راضی باشه یکی راضی نباشه، این اسمش تجاوزه، نه سکس. فقط هم اونطوری نبود که سراغ جنس مخالفش بره، به همجنس خودش هم گرایش داشت و به آقایون هم تجاوز میکرد. اگر که کسی توی اون فرقه به هر دلیلی سرپیچی میکرد از جونز، حرفاشو گوش نمیداد یا حالا هر کاری میکرد که سرپیچی حساب میشد، با کاهش جیره غذایی روبرو میشد، برنامه کاری سختری میگرفت، بقیه مسخرش میکردن. در واقع جونز یک فضایی رو به وجود می آورد که با تمسخر عمومی و تحقیر روبرو بشه و خیلی وقتها خشونت‌های فیزیکی هم روشون اعمال میشد به عنوان مجازات. با افزایش اعضای معبد تعداد نگهبانها رو هم بیشتر میکرد، مسلح ترشون هم میکرد. قشنگ یک فضای واقعا مسموم، یک زندان را انداخته بود. بیایم راجع به یک آقایی به اسم لیو صحبت کنیم. لیو اون زمان از نماینده های آمریکا توی کالیفرنیا بود. دنبال این بودش که حالا یک رأی بتونه جمع کنه، دنبال یه سمت دیگه‌ای بره و متوجه میشه بعضی از اعضای خانواده‌اش، حالا توی منابع گفتن اعضای خانواده، من نمیدونم منظور از این اعضای خانواده همسری، فرزندی، کسیه یا حالا مثلا اون یکی خانواده‌اش مثلا خواهری، برادری، پدری، مادری، کسی. به هر حال میفهمه بعضی از اعضای خانواده‌اش رفتن با میل شخصی خودشون به این فرقه جونز ملحق شدن، ولی حالا که تصمیم دارن بیان بیرون از این فرقه نمیتونن و اونجا انگار زندانی شدن، گیر افتادن. از کجا به گوش لیو رسیده بود؟ یه جوری قاچاقی اینا تونسته بودن نامه‌ای چیزی بفرستن بدون اینکه جونز بفهمه. ما الان تو سال 78 هستیم. این آقا تصمیم میگیره به همراه یه چند تا خبرنگار و عکاس و فیلمبردار و اینا برن به سمت معبدی که جونز درست کرده و نجات بده اعضای خانواده‌اش رو. خب خودشو آماده کرده بود که با یه عالمه دعوا و جنگ و داد و بیداد روبرو بشه، اما برخلاف تصور لیو، جونز خیلی هم گرم و صمیمی ازشون استقبال میکنه، پذیرایی خیلی خوبی میکنه، بهشون میگه که بله خوش اومدین، بفرماین، غذای حسابی جلوشون بذاره، بگن بخندن و حتی در پاسخ به این که تو اعضای خانواده ما رو گرفتی نمیذاری از این فرقه بیاد بیرون، میگه که نه اصلا اینجا همچین چیزی نیست، سوء برداشت شده، اصلا ما اینجا چنین رفتاری رو نداریم. تمام این آدما رو میبینی اینا کاملا با میل شخصی خودشون اینجا موندن، اعضای خانواده تو هم آزادن، هر موقع دلشون میخواست میتونستن برن، احتمالاً اشتباه متوجه شدن، همین الان بیا دستشونو بگیر برو. خیال لیو راحت میشه، میفهمه که خب خودش آماده کرده بود واسه جنگ و دعوای حسابی، ولی الان میتونه راحت دست اعضای خانواده‌شو بگیره و با هم از اونجا خارج شن. این کارو هم میکنن. بعد از یه چندین ساعت که دیگه حالا اونجا وقت گذرونده بودن، تصمیم میگیرن که فرداش دیگه اون معبد رو ترک کنن. نزدیک اون جنگل یک باند هوایی وجود داشت که از همون طریق اینا اومده بودن و از همون طریق هم میخواستن برن. خوش و خرم میرن سمت این باند هوایی، اما خبر نداشتن که نیروهای جونز، نگهبانهای جونز پشت بوته ها و این ور اون ور کمین کردن با اسلحه تا بهشون شلیک کنن. متاسفانه این کار رو هم میکنن. لیو به همراه اعضای خانواده‌اش، یک خبرنگار، یک فیلمبردار NBC و یک عکاس معروف و حتی یک عضو از اون معبد، یک خانومی بود، اصرار کرده بود که تو رو خدا منم با خودتون ببرین. تمام اینا همه قصد خروج داشتن و کشته میشن. خب حالا جونز فهمیده بود چه گندی زده دیگه. جونز یک شخصی که سمت سیاسی داشت و همینطور یک عالمه آدم معروفی که باهاش بودن رو به قتل رسونده بود. با عجله برمیگرده سمت مردم خودش توی اون فرقه، همه‌شون رو جمع میکنه، میگه یه جا جمع شید، باید باهاتون یه صحبت مهمی بکنم. خودش وحشت کرده بود
به معنای واقعی آشفته به نظر می رسید. خیلی با عجله صحبت می کرد. انگار که همین الان میخواد یه اتفاق بدی بیفته و واقعا فرصت نداره که حتی حرفهاش رو به مردم اون تمپل بزنه. به همه دستور داد جمع شید، ما میخوایم اقدام انقلابیمون رو انجام بدیم. این اقدام انقلابی چیه؟ همون خودکشی دست جمعیه بود که براش بارها و بارها تمرین کرده بودن. جونز بهشون میگه ببینید دشمنای ما تو راهن، تا چند ساعت دیگه میرسن. با چتر میریزن پایین، از در و دیوار میریزن تو و از این ور اون ور به هممون میخوان شلیک کنن. اول نوزادای بیگناهمون رو میخوان بکشن و بعدش خودتون رو میگیرن انقدر شکنجه میکنن که هر ساعت مرگتون رو آرزو کنید. ما نمیتونیم چنین مرگی رو داشته باشیم. ما باید خودمون با عزت جون خودمون رو بگیریم. سخنرانی هاشو بیشتر براتون تعریف میکنم. سخنرانی که کرد برای اعضای گروه حالا بماند. در نهایت اینها رو مجبور میکنه تا خودکشی رو انجام بدن. خودکشی قرار بود چطوری صورت بگیره؟ یک سمی آماده کرده بود جونز و این سم باید حالا یا توی یه سری آب میوه ریخته میشد، یه محلولی درست کرده بودن، این محلول رو باید میخوردن یا توسط سرنگ بهشون تزریق میشد. واقعیت اینه تمام اعضای این فرقه فکر میکردن که این خودکشی دست جمعی یه شوخیه و حالا اوکی ما واسش تمرین میکنیم. اما حالا که بحث جدی بود و واقعا میدیدن باید خودشونو بکشن، خیلی ترسیده بودن و تمایل نداشتن جون خودشونو بگیرن، اما چاره ای نداشتن. هر کسی که مقاومت میکرد در برابر نکشتن خودش، در برابر نخوردن این محلول، نگهبانا یا مستقیم به سرش شلیک میکردن یا به زور نگهش میداشتن و اون سم رو تزریق میکردن توی بدنش. اولین قربانی ها کودکان و نوزادان بودن توی این فرقه و خود پدر و مادرها مجبور بودن که فرزندانشون رو بکشن. با سرنگ بهشون سم تزریق کردن و جون بچه های خودشون رو مجبور بودن بگیرن. اون دسته از مادر و پدرهایی که توانایی انجام این کار رو نداشتن، نگهبانا کودک ها رو میکشتن و بعد خود پدر و مادر رو به قتل میرسوندن. اگرم براتون سواله که جونز این سم رو از کجا تهیه کرده بود، جونز قبلا رفته بود یک جواز جواهرسازی گرفته بود و به خاطر این جوازی که داشت مقدارهای زیادی از سمهای مختلف رو میتونست تهیه کنه. بعد از اینکه کودک ها رو به قتل رسوندن، نوبت بزرگسالا بود. یه صفی درست کرده بودن، توی این صف باید وای میستادن و دونه دونه وقتی نوبتشون میرسید اون معجون رو میخوردن. خیلی وحشتناکه، شما تو صف مرگ خودت وایسی. خب طبیعتا توی این صف خیلی ها گریه میکردن، خیلی ها میخواستن فرار کنن که همونطور که میدونیم متوجه شدیم تا اینجا نگهبان ها بهشون شلیک میکردن. یعنی چاره ای نداشتن، یا باید خودشون سم رو میخوردن یا باید بهشون شلیک میشد. هر 4-5 دقیقه یه بار یک نفر داشت میمرد. در انتها خود نگهبانا هم جون خودشون رو میگیرن. یعنی ببینید چقدر نگهبانها رو شستشو مغزی داده بود جونز که باورشون این بود ما با خودمون، خب کسی دیگه نبود به اون نگهبانا زور بگه. میدونین منظورم چیه؟ یعنی میتونستن که جون خودشون رو نگیرن، اما خیلی آزادانه داوطلبانه این کار رو میکنن در اثر شستشوهای مغزی که جونز بهشون داده بود. اما این وسط همه نمیمیرن. چند نفر موفق میشن فرار میکنن، به سرعت خودشون رو میرسونن به پلیس و به مقامات این قتل عام دست جمعی رو گزارش میدن. صبح روز بعد پلیس میرسه، در ابتدا با جسد اون شخص سیاسی و ما بقیه اعضای همراهش روبرو میشه. بعد میان داخل لوکیشنی که جونز به همراه بقیه ممبرهای توی فرقه بودن. چیزی که پلیس میبینه صدها جسد روی زمین بود. خیلی از این آدم‌ها که مرده بودن دستشون تو دست عزیزشون بود، تو دست یکی دیگه بود، در حالی که دست همو گرفته بودن مرده بودن، یا خیلی هاشون مشخص بود به خاطر شلیک گلوله جونشون رو از دست دادن. جونز 47 ساله هم روی یک صندلی نشسته بود
و بهش شلیک شده بود. از صحنه اینجوری مشخص بود که خودش به خودش شلیک کرده و جون خودش رو گرفته. حالا یا میتونست این یک صحنه بازسازی شده باشه، صحنه سازی باشه در واقع، یا اینکه واقعا خودش جون خودش رو گرفته بود. تعداد کشته شدگان در 18 نوامبر سال 78 909 نفر بود که متاسفانه 1/3 این جمعیت کودکان بودند. همونطوری که بهتون گفتم یه سریا تونسته بودن فرار کنن که در مجموع 33 نفر زنده از این حادثه اومده بودن بیرون. یک نوار وحشتناکی پیدا میکنن قاطی مدارک که اسمش رو گذاشتن دت تیپ. توی این نوار بازرسا کامل میفهمن که اون شب چه اتفاقایی افتاده. جونز تمام مراسم مرگ رو روی نوار صوتی ضبط کرده بود. گریه و فریاد کودک ها و بزرگسالها به راحتی توی این نوار شنیده میشد. من به خاطر موضوع کپی رایت در یوتیوب نمیتونم این نوار رو براتون بذارم، اما اگر که اسمش رو همین دد تیپ جونز رو و سالش رو سرچ کنید میتونید پیدا کنید. یه ویدیو تقریبا حدود 1 ساعت تمام صحبت‌های جونز داخلش هست. من حالا بخشش رو براتون میگم البته، اما اگر اورجینالش رو خواستید گوش کنید من متاسفانه نمیتونم به خاطر کپی رایت بذارم. چیزی که خیلی عجیبه اینه که تمام سخنرانی‌هاش هست، جیغ و فریاد آدم‌ها توی این نوار شنیده میشه، یعنی موقع گوش دادنش قشنگ شما ترس و فضای افتضاحی که اون لحظه وجود داره رو حس میکنید. توی این صحبت‌هاش خلاصه شما بخوام بهتون بگم به مردم میگه راهی برای ما به جز مردن وجود نداره. ما باید با عزت بمیریم. از مردن نترسید. مرگ مثل پا گذاشتن به یک هواپیمای دیگه است. مرگ مثل یک دوست میمونه. بعدش شروع میکنه دستور دادن به این که اول باید بچه ها رو بکشن و بعد بزرگسالا باید جون خودشون رو بگیرن. بعد بهشون دستور میده که چطوری صف ببندن، شروع کنن این شربت ها رو خوردن، خودکشی کنن. به نگهبانا دستور میده اگر که هر کسی نخواست خودکشی کنه آزادید که جونش رو بگیرید و باید جونش رو بگیرید. در پایان این نوار میگه ببینید ما خودکشی نمی کنیم، ما یک اقدام انقلابی در اعتراض به شرایط این دنیای غیر انسانی داریم انجام میدیم. تحقیقات بیشتر که پلیس انجام میده خب یک عالمه مدارک پیدا میکنه. توی این مدارک میبینه که جونز چقدر کلاهبرداری کرده از آدم ها، از همون اعضا، و متاسفانه از سالهای قبل این خودکشی دست جمعی یا این حرکت انقلابی تو سرش بود و داشت براش نقشه میکشید، در حالی که قول یک زندگی عالی و بهشتی رو به اعضای فرقه میداد، اما در حال تمرین کردن و فراهم کردن این خودکشی دست جمعی بود. حتی میفهمن که جونز قبلا تمام این سمها رو روی خوکها امتحان کرده بود تا مطمئن باشه که این سم واقعا کشنده است. حالا دلیل اینم که روی خوک ها امتحان کرده بود چون متابولیسم خوک خیلی شبیه به انسانه و خب اگر که خوک ها می‌مردن میتونه تا حد زیادی مطمئن شه که این سم رو اگر آدم ها هم بخورن میمیرن. در واقع مطمئن شد که این سلاح جون آدم ها رو میگیره، بعد انجامش داد، بعد اینو آورد وسط. یعنی اصلا آدم مغزش سوت میکشه. در ادامه توی این تیپ، توی همین نوار مرگ، میفهمن که هر کسی قصد مخالفت داشت به زور سم رو بهش تزریق میکردن. یعنی تمام این چیزایی که من براتون تعریف کردم از اون پروسه خودکشی از همین تیپ واسهتون گفتم. با یه سری از اعضایی که تونسته بودن فرار کنن مصاحبه میکنن. یکیشون میگه من شاهد این بودم که زنم رو گرفته بودن، مجبورش کردن اول بچه‌مون رو بکشه، یک بچه کوچیکی داشتیم، و بعدش زنم رو کشتن. من هیچ چاره دیگه ای نداشتم جز این که منم برم جلو، منم بکشن یا فرار کنم و بیام به پلیس خبر بدم این جنایت رو. یکی دیگه که تونسته بود فرار کنه میگه که خود جونز همون اوایل سخنرانیش من داشتم میشنیدم، خیلی ترسیده بود، خیلی وحشت کرده بود و من وقتی که
دیدم نه، این بار مثل که واقعا میخواد این خودکشی دست جمعی رو انجام بده و آزمایش و نمایشی نیست. شروع کردم به فرار کردن. روش‌های مختلفی هم آدما تونسته بودن اون 30 خورده نفری که بهتون گفتم فرار کنن. بعضیاشون که تونسته بودن از طریق جنگل فرار کنن، بعضیا یک دریچه‌ای بود، اون دریچه قایم شده بودن، بعضیا خودشونو زده بودن به مردن و خب خوشبختانه شانس آورده بودن، نگهبانا نیومده بودن نبضشون رو چک کنن که ببینن این واقعا مرده یا نه. و حتی یک خانم مسنی خوابیده بود توی اون اتاق خودش، وقتی که از خواب بیدار میشه میبینه همه مردن. واقعا خیلی شانس آورده بود. و البته خیلی هم وحشتناکه که شما شب بخوابی صبح پاشی ببینی همه افتادن مردن. فرقه پیپلز تمپل به همین سرعت و با همین میزان وحشیگری به پایان میرسه. کمتر از 48 ساعت جون صدها آدم بیگناه گرفته میشه، کاملا بیدلیل. هیچ دشمنی وجود نداشت. تنها دشمن این آدم ها جونز بود. جونزی که درگیر اعتیاد بود، درگیر افکار بیمارگونه بود، درگیر توهم هایی بود که واقعیت نداشت. و حتی وقتی موقع انجام اون خودکشی دست جمعی دید که مردمش دوست ندارن واقعا جون خودشون رو از دست بدن، گوش نداد به حرفشون و مجبورشون کرد به مرگ. این قتل منجر به بزرگترین تلفات زندگی غیر نظامی آمریکایی تا قبل از حمله های 11 سپتامبر شد. همونطوری که اول پرونده بهتون گفتم، هیچ کس نمیدونست جونز از بعد به تولد قراره یه چنین فاجعه‌ای توی دنیا به وجود بیاره. این بود از پرونده کامل جیمز جونز که من مردم تو این پرونده. یه جا گفتم جونز، یه جا گفتم جیمز. تمام اطلاعاتی که راجع به این کیس وجود داشت رو من امروز با شماها منتشر کردم. اگر تا همینجا هنوز با من همراه هستید و فراموش کردید لایک کنید، حتما لایک رو بزنید، خیلی خوشحالم میکنه. اگر هنوز سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید، جمعمون رو بزرگتر کنید. یادتون باشه کامنت های شما، حمایت های شما بزرگترین انرژی و نیروی منه برای تولید محتوا. ممنون که وقت با ارزشتون رو تا اینجا گذاشتید. با هم این پرونده رو مرور کردیم. پرونده واقعا تلخی بود، ولی خب ما اینو آخر تمام کیس ها میگیم. به زودی توی کیس های بعدی میبینمتون. مراقب خودتون باشید. فعلا.